شاید جامعه نباید تعجب می‌کرد. پسری که همیشه مجبور بود تا نام مستعار پیسی رو به خاطر خیس کردن شلوارش تحمل کنه. همیشه به خاطر تمایلات عجیب جنسیش توسط مردم مسخره بشه و ترکش کنن. الان تبدیل بشه به یکی از وحشی‌ترین قاتل‌ها در تاریخ آمریکا. پرونده امروز توی آمریکا میگذره. شخصیت اصلی ما آلتن کولمن هست اسمش. متولد 6 نوامبر 1955. آلتن در شمال شیکاگو به دنیا اومد و میخوایم بریم یک مقدار دوران کودکیش رو با هم بررسی کنیم. آلتن تمام مدت طعنه‌های بچه‌های مدرسه و همسن و سالهای خودش رو تحمل میکرد. همیشه اذیتش میکردن. اصلی ترین دلیل این طعنه‌ها چی بود؟ اصلا شروعش از کجا بود؟ از جایی که میفهمن آلتن مشکل ادرار کردن توی شلوارش رو داره. هر وقت که استرس بهش دست میداد یا از چیزی میترسید نمیتونست ادرارش رو کنترل کنه و شلوارش رو خیس میکرد. برای همین بهش میگفتن پسر عقب افتاده پیسی. پیسی رو من اگر بخوام به زبون فارسی ترجمه کنم، عامیانش همون شاشوی خودمون میشه. دلیلی که همسن و سالاش عقب افتاده صداش میکردن به خاطر این بود که نمیتونست با همسن و سالهای خودش ارتباط برقرار کنه. توی نشون دادن عواطف و احساساتش بسیار ضعیف بود. حالا مهم نبود این عواطف و احساسات، میتونست خشمش باشه، نفرتش باشه، شادیش باشه، علاقهش باشه. این اختلافات رفتاری که بین آلتن و بقیه همسن و سالاش وجود داشت باعث شد که اون هم از همکلاسی‌ها و اطرافیانش بیزار بشه و علنا باهاشون بیگانه بشه. میل جنسی عجیبش در اون زمان هم باعث شهرتش شده بود، باعث شهرتی بد. البته این که میگم میل جنسی عجیب، نه اینکه واقعا عجیب باشه، اما خب توی اون زمان هر کسی که به جنس مخالف خودش علاقه نداشت و گرایشی سوای این داشت هزاران برچسب بهش میزدن. آلتن بایسکشوال بود، یعنی هم علاقه داشت که با جنس مخالفش ارتباط برقرار کنه، هم با هم جنسش. از همون دوران کودکی متوجه شد که با بقیه متفاوته. متوجه شد که پیش بقیه دوستاش جایی نداره و یه چیزی این وسط بین اون و بقیه جور در نمیاد. همینجوری که بزرگتر میشد بیشتر و بیشتر درگیر فانتزی های جنسیش میشد. متاسفانه توجهش به فانتزی های جنسیش به روش خوب جلو نمیره. اول از همه این که همیشه همه مسخرش میکردن. میگفتن تو مشکل داری که به هم جنس خودت هم علاقه داری. یک مرد فقط باید دخترها رو بپسنده. تو یه مشکلی داری. و خب خیلی مسخرش میکردن. این مسخره کردن باعث شده بود که اون نتونه توی یک مسیر درستی رشد کنه و امیال جنسی خودش رو، تفاوتاش رو بهتر بشناسه. مورد بعدی، آلتن نمیتونست به راحتی با اطرافیانش راجب میل‌های جنسیش، راجب گرایش‌هاش صحبت کنه. تنها کاری که میتونست بکنه این بود که این افکار رو برای خودش نگه داره. هیچ راهنمایی توی زندگیش نداشته باشه. هیچ کس نیاد تا یه سری مسائل رو براش باز کنه و این افکار درونش هی به طرز تاریکی رشد کنن. اولین اقدام مجرمانه آلتن زمانی که نوجوان بود اتفاق میفته. وارد یک خونه‌ای میشه، شیشه اون خونه رو میشکونه در واقع و پلیس متوجه این قضیه میشه. دستگیرش میکنن. اما خب خیلی زود از بازداشتگاه میاد بیرون. به خاطر اینکه سنش خیلی کم بود، تعهد میده، میگن باشه برو. یک بار دیگه هم تلاش داشت توی یک مکانی آتش سوزی را بندازه. متوجه الگوها هستید دیگه. ما داریم آلتن رو میبینیم که تلاش میکنه آسیب مالی برسونه، تلاش میکنه که آتش سوزی را بندازه و این نشونه ها میتونه
یکی از نشونه‌هایی باشه که افراد تمایل دارن در آینده تبدیل بشن به قاتل زنجیره‌ای. منظورم این نیست هر کسی توی دوران کودکیش آتش سوزی را بندازه یا بره حالا به جایی به مال کسی، ملک کسی آسیب وارد کنه، میخواد در آینده بلا استثنا قتل‌های زنجیره‌ای انجام بده. اما این دوتا مورد از الگوهای بارزیه که قاتل‌های زنجیره‌ای توی پرونده هاشون دارن. دوران نوجوانی و ابتدای جوانی آلتن سراسر دست و پنجه نرم کردن با قانون و پلیس ها بود. به خاطر خلافهای ریز و درشت مدام دستگیر می شد، اما به طرز عجیبی بلد بود هیئت منصفه رو قانع کنه که اشتباه کرده، این اشتباه رو دیگه تکرار نمیکنه، سنش کمه، جوونه، با افراد درستی بر نخورده بود و از این حرفا. انقدر از دست قانون و دادگاه و زندان افتادن فرار کرده بود که به یک باوری رسیده بود. میگفت من توسط جادوهای وودو تونستم به یک قدرت جادویی برسم، به یک قدرت ماجیکالی برسم که از من در برابر حمله های قانونی دفاع میکنه و من الان دیگه غیر قابل نفوذم. پلیس ها هرگز نمیتونن منو دستگیر کنن. واقعا به این موضوع باور داشت، اعتقاد داشت. به یک مستندی که من تماشا میکردم، یه صدفان پلیس راجع به شخصیت آلتن میگفت اون توی فریب دادن اعضای هیئت منصفه به معنای واقعی مهارت داشت. بلد بود که چجوری داستان درست کنه، چجوری توی دادگاه همه رو قانع کنه که کار اشتباهی نکرده یا اگر کار اشتباهی مرتکب شده هرگز دوباره اون خطا رو تکرار نمیکنه و مردم واقعا تحت تاثیر صحبت‌هاش قرار میگرفتن. اما آیا آلتن واقعا قدرت جادویی داشت؟ خب نه، ما میدونیم همچین چیزایی درست نیست. آلتن خیلی باهوش بود. آلتن سیستم قضایی رو بلد بود. میدونست که با چه رفتاری میتونه بقیه رو گول بزنه. میدونست که باید پای چه حرفهایی رو اون لحظه بکشه وسط. چه جوری فیلم بازی کنه. بادی لنگویجش رو چه جوری انجام بده. و همینطور جنایت‌هاشو چطور مرتکب بشه که خیلی هم نتونن 100% بگن تو بودی. مثلا یکی از اتهاماتی که بارها و بارها تونسته بود از زیرش در بره از همون دوران نوجوانی اتهامات تجاوز جنسی بود. ببینید خب الان سیستم قضایی خیلی پیشرفت کرده، آزمایش‌های مختلف اومده، به هر حال CCTV وجود داره، حتی قربانی ها یاد گرفتن شهامت بیشتری به خرج بدن و برن شکایت کنن، به طور مثال همون لحظه از دست شخص متجاوز. اما پرونده برای زمان قدیم‌تر دیگه، یعنی اون زمان نمیتونستن اتهام تجاوز رو به راحتی اثبات کنن و آلتن از این موضوع سوء استفاده میکرد. آلتن میدونست که اگر به کسی تجاوز کنه اثبات این موضوع خیلی سخته. به جای اینکه برای شخص متجاوز یک چالنجی باشه، برای قربانی چالش به وجود میاد. پس از همون دوران نوجوانی تجاوزهاشو شروع کرده بود با خیال راحت به این که من اگرم گیر بیفتم یه داستانی سرهم میکنم، هیئت منصفه و قاضی رو گول میزنم و خیلی راحت میام بیرون. اکثر مواقع هم میرفت سراغ خانواده ها و بچه هایی که یک مشکلی داخلشون هست، به یک دلیلی اون بچه اگر مورد تجاوز قرار بگیره نمیتونه بره و به خانواده‌اش بگه، از خانواده‌اش هم کتک میخوره، تنبیه میشه، یا خانواده‌اش حرفش رو باور نمیکنن، یا خانواده هایی که علنا خیلی آبرو براشون مهم بود، مثلا خانواده های مذهبی، میرفت قربانی های تجاوزش رو از اون خانواده ها انتخاب میکرد. میدونست که اون خانواده ها تجاوز رو گناه کبیره میدونن توی مذهبشون و شخصی هم که بهش تجاوز صورت میگیره رو گناهکار میدونن. برای همین اگر هم میرفت به بچهشون حمله میکرد، اون کودک از ترس این اتفاقات اصلا نمیرفت به کسی بگه. از بس این تجاوزها رو انجام داده بود و دستگیر نمیشد، یا اگر هم دستگیر میشد به سرعت اتهامات از روش برداشته میشد که شهامتش خیلی زیاد شده بود، در حدی که یک بار به بچه خواهر خودش تجاوز میکنه. اما این بار خواهرش ازش شکایت میکنه. متاسفانه توی دادگاه قاضی نمیتونه این پرونده رو باور کنه. به خواهرش میگه مدارکی که داری ارائه میدی مدارک کافی نیست. من نمیدونم قاضی توقع داشت چی ببینه، مثلا توقع داشت حتما جلوی چشماش یک ریپی اتفاق بیفته تا باور کنه که یک قربانی و یک متجاوز وجود داره. به هر حال اینا رو به خواهر آلتن میگه و همینطور میگه من فکر میکنم
مشکلات شما بیشتر مشکلات خانوادگیه تا اینکه واقعا آلتن یک تجاوزی به فرزند تو کرده باشه. خواهر آلتن اون زمان 25 سالش بود و بعد از این اتفاق ارتباطش رو به صورت کامل با آلتن قطع کرد، اما برای این تجاوز و اتهام هم آلتن نیفتاد زندان. حالا الان آلتن به سنین جوانی رسیده و زندگی مجرمانش شاخ و برگ‌های بیشتری هم گرفته. توی سن 18 سالگی به همراه یکی از همسن و سالای خودش که اون هم پرونده خیلی درست حسابی نداشت تو سیستم قضایی، از یک خانم مسن سرقت میکنن و بهش تجاوز میکنن. این خانم از آلتن و همدستش شکایت میکنه، اما متاسفانه ما میدونیم قراره چه اتفاقی بیفته. نمیتونه این اتهامات رو اثبات کنه. من اگر بخوام خلاصه کنم براتون، آلتن حدود 5 بار دیگه هم به جرم تجاوز دستگیر میشه و هر بار تبرئه میشه. میگن دلایل کافی نیست، مدارک کامل نیست و ما نمیتونیم با این دلایل و مدارک کم کسی رو توی زندان بندازیم. یکی از همین بارهایی که آلتن در حال تجاوز کردن و دزدی کردن و خلافهاش بود، باز یکی ازش شکایت میکنه و این بار یکی از نیروهای پلیس به صورت جدی میفته دنبال پرونده آلتن. این نیروی پلیس با خودش فکر میکنه که باشه، 1 بار اشتباه، 3 بار اشتباه، 5 بار اشتباه، دیگه این همه تعداد شکایت از یک آدم توی چندین سال اخیر نمیتونه اشتباهی باشه. آلتن داره یه کارایی میکنه، آلتن داره به آدمها آسیب وارد میکنه، به جسمشون، به مالشون، و باید جلوی این آدم گرفته شه. آلتن اون زمان با خانواده‌اش، با مادرش زندگی میکرد و از شانسش وقتی پلیس میره دم خونه تا دستگیرش کنه، تا باهاش راجع به مسائل دیگه، راجع به اتهاماتی که بهش وارد شده صحبت کنه، خونه نبود. وقتی میاد خونه مادرش بهش میگه امروز پلیس اومد سراغت و خب تو خونه نبودی. آلتن میفهمه که پلیس دنبالشه و بلافاصله با دوست دخترش دبرا فرار میکنه. دبرا براون، دوست دختر آلتن، شخصیت دوم پرونده امروز ماست و باهاش کار داریم. دبرا متولد 1962 بود. از یک خانواده بسیار پرجمعیت اومده بود بیرون. 11 تا خواهر و برادر داشت. برخلاف آلتن، وضعیت خانواده‌اش یک مقدار بهتر بود از نظر مالی و همینطور هیچ سابقه کیفری نداشت. دبرا تا به حال بابت هیچ جرم و جنایتی پاش به پلیس استیشن باز نشده بود. هیچ وقت هیچ خشونتی توی گذشته از خودش نشون نداده بود. تمایلات جنسی عجیب نشون نداده بود. یک دختر به معنای واقعی نرمال بود. اولین بار سال 83 آلتن رو ملاقات میکنه و توی اون زمان با یک مرد دیگه‌ای توی رابطه بود، نامزد بودن به اصطلاح با هم. اما انقدر به آلتن علاقه‌مند میشه، آلتن انقدر خوب میتونه برای دبرا نقش بازی کنه، ادای یک پسر خیلی خوب رو در بیاره، بهش وعده وعیدهای رابطه عالی رو بده که اون در نهایت نامزدش رو ول میکنه، ارتباطش رو قطع میکنه و رابطهش رو با آلتن صمیمی‌تر میکنه. در نهایت ما میرسیم به روزی که پلیس اومده تا آلتن رو دستگیر کنه، اما متوجه میشه که آلتن خونه نیست. میره به امید اینکه روز بعد بیاد و آلتن خونه باشه، اما خبر ندارن که آلتن یه نقشه دیگه‌ای تو سرش داره. آلتن تصمیم داشت دست دبرا رو بگیره و با هم برن به ایالت‌های مختلف، شهر به شهر، و یک زندگی میکس شده با فانتزی‌های جنسی و البته جنایت‌هاش رو شروع کنن. دبرا اینجا با خانواده‌اش زندگی میکرد و قبول میکنه که خانواده‌اش رو ترک کنه، راهی این سفر شه با آلتن. از اینجا به بعد هم ما قراره با یک بعد جدیدی از زندگی آلتن روبرو بشیم. آلتنی که از دوران نوجوانی بارها و بارها خلاف کرده و خیلی راحت قصر در رفته، حالا الان یک اعتماد به نفس خیلی زیادی داره. این اعتماد به نفس انقدر زیاده که فکر میکنه باورهای جادویی داره و برای همین گیر نمیافته. یک آدمی که تمایل به خشونت داره، یک آدمی که متجاوز جنسیه، یک آدمی که فکر میکنه نیروهای ماورایی دارن ازش مراقبت میکنن و الان تصمیم گرفته که شهر به شهر بره بگرده و جاهای مختلف زندگی جدید خودش رو آغاز کنه، زندگی جدید مجرمانش رو در واقع. خب میتونیم حدس بزنیم که قرار بعدهای تاریکی از زندگیش رو به ما نشون بده.
آلتن به دبرا گفته بود میخوایم با هم یک زندگی بسیار پرهیجان رو آغاز کنیم. اما منظورش از هیجان اون هیجانی نبود که ما بین خیلی از کاپل ها میبینیم. منظور آلتن هیجان قتل بود. قربانی های آلتن سیاه پوست بودن و هیچ الگوی یا مکان و زمان مشخصی نداشتن. و البته چیزی که پرونده آلتن رو عجیب میکنه همین انتخاب قربانی هاش بود. از چه نظر میگم عجیب؟ آلتن خودش یک شخص سیاه‌پوست بود و اکثر قربانی‌هاش رو سیاه‌پوست انتخاب می‌کرد. معمولاً ما توی پرونده‌های جنایی دیدیم که اشخاص سفیدپوست به خاطر حالا مسائل نژاد پرستی میرن سراغ قربانی‌های سیاه‌پوست، یا اینکه اصلاً خیلی از قاتل‌های سفیدپوست گرایش ندارن، گرایش جنسی، میل جنسی ندارن به افراد سیاه‌پوست و معمولاً مقتولینشون رو سفیدپوست انتخاب میکنن. اما آلتن جز قاتل‌هایی بود که خودش هم تبعیض‌های نژادی رو خیلی اون زمان میدید و قربانی‌هاش رو هم از همون سیاه‌پوست رو انتخاب میکرد. حالا چی میشد که سیاه‌پوست‌ها رو انتخاب میکرد؟ یه سری محله وجود داشت، محله‌های فقیرنشین که مخصوص سیاه‌پوستا بودن، پاتوق چنین افرادی بود. وضع مالیشون خیلی بد بود، گاهی اوقات درگیر اعتیاد بودن و خب آلتن و دبرا خونه درست حسابی نداشتن که میرفتن وارد این جوامع میشدن، وارد این اکیپ ها میشدن، با این افراد دوست میشدن، خودشون رو بی خانمان معرفی میکردن، خودشون رو حتی گاهی اوقات درگیر به مواد مخدر نشون میدادن و اینجوری میشد که از لابلای اونا قربانی ها رو انتخاب میکردن. البته نه تمام قربانی هاشون، اما بعضی ها بودن توی این جامعه سیاه پوست ها که خیلی هم فقیر نشین بودن. یه مزیت دیگه برای آلتن داشت، حالا سوای این که میتونست خیلی راحت قربانی هاش رو مورد هدف قرار بده، قربانی هایی که از قشر آسیب پذیر جامعه هستن. اون همین بود که میتونست بین اینا قایم شه. معمولا اینا از هم دفاع میکردن، اگر پلیس میومد میخواست آمار کسی رو بگیره با پلیس همکاری نمیکردن، به خاطر اینکه خیلی وقتا هم آزار و اذیت‌های بیخود و بیمورد از پلیس دیده بودن و همینطور پلیس اصلا خیلی به اینا کار نداشت. اصلا وقتی جرمی صورت میگرفت پلیس اصلا اینا رو لایق نمیدونست که بخواد بیاد اون محیط رو بررسی کنه. حتی اگر قتلی داخلشون صورت میگرفت پلیس خیلی سرسری از اون قتل میگذشت. پس چه محلی بهتر از این که آلتن و دبرا پنهان شن و به جنایت هاشون هم ادامه بدن. این رو هم در نظر بگیرید که آلتن نمیتونست با تمایلات جنسی خودش کنار بیاد. به هیچ عنوان نمیتونست از راه درست تمایلات جنسیش رو ببره جلو. اون میل خیلی شدیدی به پسرهای سیاه پوست داشت. حتی خیلی اوقات دوست داشت خودش رو شکل زنا کنه. لباسهایی که با جنسیت زنانه تعریف میشه میپوشید و خیلی وقتها رفتارهای عجیب و غریب از خودش نشون میداد. بریم تا قتل‌ها رو تعریف کنم براتون. 18 جون یک دختر جوان 9 ساله به نام تامیکا ترکس و عمش در راه رفتن به یک شیرینی فروشی بودن که هر دو ناپدید میشن. این آلتن بود که تامیکا و عمش رو دزدیده بود. تامیکای 9 ساله رو به شدت کتک میزنه، به شدت مورد ضرب و شتم و تجاوز جنسی قرار میده. کیس تامیکا کیسی بود که بعد از چند ساعت اول خانواده‌اش فهمیدن که یک اتفاق بدی افتاده و اعلام مفقودی کردن، به خاطر اینکه تامیکا با عمش بود و هیچ وقت امکان نداشت که از خونه بزنن بیرون برای خرید یک شیرینی که فقط چند دقیقه اون شیرینی فروشی با خونشون فاصله داره و چندین ساعت طول بکشه و برنگردن. عمه تامیکا یک زن بسیار مسئولیت پذیر بود و از این اخلاقایی نداشت که خانواده تامیکا رو بیخبر بذاره. خانواده‌اش اعلام مفقودی میکنن برای این دو نفر، اما خب پلیس به هیچ عنوان پیگیری نمیکنه. میگه که شاید عمش با کسی قرار داشته، رفته سر قرار، به زودی برمیگرده. شما برید، اگر فردا همچنان خبری از این دختر 9 ساله و عمش نبود، اون موقع بیاید گزارش مفقودی رو بنویسید. اما خیلی هم نیاز نبود تا 24 ساعت و 48 ساعت و همچین زمانهایی بگذره. روز بعد جسد ویران شده تامیکا توی یک منطقه جنگلی توسط چند تا رهگذر کشف میشه. تامیکا به صورت واضح مورد تجاوز قرار گرفته بود و دلیل مرگش واقعا خیلی ناراحت کننده بود. مشخص بود که یک شخص بزرگسال با پاهاش روی قفس سینه این کودک ایستاده و قفس سینه این بچه کامل خورد شده. این دلیل اصلی مرگش بود.
خب اون شخص کی بود؟ قطعاً آلتن عمه این دختر رو مجبور کرده بود که تمام این صحنه ها رو تماشا کنه. در حالی که داشت به تامیکا تجاوز میکرد، در حالی که داشت کتکش میزد، در حالی که داشت بهش آزار و اذیت جنسی میرسوند، دبرا عمه‌ش رو نگه داشته بود روی زمین و نمیذاشت چشماشو ببنده یا سرشو اونور کنه و باید تمام این صحنه ها رو میدید. عمه تامیکا دید که آلتن بعد از تجاوز بینی و دهن این دختر رو میبنده، میگیره تا نتونه نفس بکشه و بعد شروع میکنه راه رفتن روی سینه و صورتش. شروع میکنه به پریدن روی بدن این بچه. یک بچه 9 ساله مگه چقدر بدنش استحکام داره؟ و همین باعث میشه که دنده هاش شکسته شه و بعد از اینکه خیالشون راحت شد تامیکا کاملا مرده، میان سراغ عمش، بارها و بارها بهش تجاوز میکنن. در نهایت هم به سرش ضربه میزنن و عمه تامیکا از حال میره. نکته اینجاست که این زوج فکر کردن این زن هم مرده. خب تامیکا رو که مطمئن بودن مرده، فکر کردن بر اثر این ضربه عمه تامیکا هم جونش رو از دست داده، اما عمش زنده از این حادثه بیرون میاد. زنده که چه عرض کنم، یک آدم بعد از دیدن چنین صحنه‌هایی نمیتونه هرگز به زندگی عادی برگرده. عمه تامیکا تا به امروز از سردردهای شدید داره رنج میبره و حمله‌های عصبی بهش دست میده. خیلی وقتها این زن یهو از خواب پا میشه، شروع میکنه جیغ و فریاد زدن و فکر میکنه یا کابوس میبینه که یک نفر داره از پشت به سرش ضربه میزنه. این جراحاتی که به سرش وارد شد باعث شد که خودش و خانواده‌اش $15,000 اون زمان هزینه پرداخت کنن تا بتونه جراحی‌های مختلف انجام بده و به حالت عادی برگرده. بعد از چند وقت پدر و مادر تامیکا کلاً محل زندگیشون رو عوض میکنن، از اون شهر نقل مکان میکنن، چون میگفتن ما نمیتونیم با خاطرات بچه‌مون که اینجوری وحشیانه به قتل رسیده دیگه توی اون شهر زندگیمون رو ادامه بدیم. مادر بزرگ تامیکا چند بار اقدام به خودکشی میکنه اما هر بار ناموفق میشه. توی یک مصاحبه‌ای میگه بعد از مرگ تامیکا، بعد از چنین قتل وحشیانه‌ای که براش اتفاق افتاده، خانواده ما هرگز به حالت عادی برنگشت. قتل دوم تو همون روزی که جسد تامیکا کشف شد اتفاق میافته. یعنی این زوج فردای روزی که تامیکا رو کشتن میرن سراغ قربانی بعدیشون، دونا ویلیامز 25 ساله. دونا یه روز ناپدید میشه، ماشینش هم نبود. باز گم شدن دونا، ناپدید شدن دونا هم برای خانواده‌اش خیلی عجیب بود، چون از این اخلاقایی نداشت که یهو بذاره بره به خانواده‌اش خبر نده. این مفقودی رو به پلیس اطلاع میدن اما پلیس هنوز مدرکی پیدا نکرده بود که دونا کجاست، تا اینکه ماشین دونا رو توی یک خیابونی رها شده پیدا میکنن. میبینن یه کارت شناسایی هم توی ماشینه، اما این کارت شناسایی جعلی بود. تصویر کی توی این کارت شناسایی جعلی وجود داشت؟ دبرا. این زوج یک کارت شناسایی جعلی با نام و مشخصات دونا درست کرده بودن، اما با عکس و هویت دبرا. وقتی که پلیس با اطرافیان و ساکنین اون منطقه صحبت میکنه، میگن که چند روزی هست این ماشین اینجا پارکه. وقتی اون کارت شناسایی رو به خانواده دونا نشون میدن، خانواده‌اش میگن نه، این تصویر دختر ما نیست. با توجه به صحنه‌ای که پلیس داره میبینه، نبود دونا، ماشینش که همینجوری توی ناکجا آباد توی یک منطقه ناشناسی که اصلا دونا هیچ کاری اونجا نداشت رها شده و طبق گفته همسایه‌ها چند روزم هست که رها شده، پس پلیس خودش رو آماده کرده برای یک صحنه قتل، آماده کرده بیشتر تا جسد دونا رو پیدا کنه به جای اینکه خودش رو پیدا کنه. توی گزارش گرفتن‌های بیشتر از اطرافیان چند نفر مشخصات دبرا و آلتن رو به پلیس میگن، اما این مشخصات خیلی کلی بود و نمیتونه کمک زیادی به پلیس کنه. چند روز بیایم جلوتر تا برسیم به گزارش یک زن به نیروی پلیس. یه زنی میره توی اداره پلیس، میگه که یه زوجی تلاش داشتن که به من تجاوز کنن، اما من تونستم از دستشون فرار کنم. میگه اسمشون اینجوری که من فهمیدم، اینجوری که همدیگر رو صدا میزدن، آلتن و دبرا بود. این زوج یک ماشینی داشتن، من رو دزدیدن، سوار ماشین کردن و داشتن رانندگی میکردن حالا به سمت یه جایی نامعلوم که احتمالاً به من تجاوز کنن و من رو به قتل برسونن. اما وسط راه میخورن به یک ترافیک شدید.
از همون ترافیک من استفاده میکنم و از ماشین فرار میکنم. خب الان مقامات علنا 2 مظنون داشتن به اسم دبرا و آلتن، اما اینکه کجان، چی کار دارن میکنن، به کدوم سمت دارن میرن نمیدونستن. توی تحقیقات بیشتر متوجه میشن که این زوج بین اون قشرهای فقیرنشین سیاه‌پوستی که براتون تعریف کردم زیاد میگشتن. مجبور میشن برن با اونا صحبت کنن. یه ذره مجبور کردنشون به همکاری سخت بود، اما خب به هر حال یه سری اطلاعات دستگیر پلیس میشه. پلیس میفهمه دبرا و آلتن روش کارشون چجوریه. هر از گاهی با مردم آشنا میشن، با مردم بر میخورن. خب یه کاپل هم بودن، قابل اطمینان بودن برای آدم‌ها. باشون دوست میشن، وارد خونه هاشون میشن و توی اولین فرصت یا ازشون دزدی میکنن یا بهشون تجاوز میکنن یا آسیب‌های دیگه‌ای میرسونن و خیلی وقتها این خاطرات رو با شور و شوق و افتخار برای اهالی اون مناطق تعریف کرده بودن. بریم سراغ حمله بعدی. الان در حالی که حکم دستگیریشون داره همه جا پخش میشه، این زوج به مسیرشون ادامه میدن فارغ از این موضوع و دنبال قربانی بعدی میگردن. توی چند روز آینده از یک زن 28 ساله سرقت میکنن. این زن هم به طرز عجیبی میتونه از دست این زوج جنایتکار فرار کنه. یک زوج مسن رو به شدت مورد ضرب و شتم قرار میدن و ازشون دزدی میکنن و همینطور از 2 مرد هم دزدی میکنن. اگر برخی از اسامی رو من ذکر نمی‌کنم چون توی این پرونده خواستن که نامشون گمنام بمونه. پلیس یه چیز دیگه هم از محلی‌ها شنیده بود که خب میتونست شایعه باشه، میتونست هم نباشه. این محلی‌ها گفته بودن که این زوج به ما گفتن ما تصمیم داریم دونه دونه به ایالت‌های مختلف توی آمریکا بریم و این زندگی رویاییمون رو، در واقع همین قتل و جنایت هاشون رو ادامه بدیم. از چه نظر پلیس میتونست این حرف رو جدی بگیره؟ به خاطر اینکه مسیری که قتل ها رو داشت میدید، مسیری که شکایت ها رو داشت میدید، تجاوز ها رو داشت میدید، پرونده های مفقودی رو داشت میدید، کاملا مسیر بود که انگار این زوج دارن میرن. مشخص بود که این زوج سوار ماشین شدن، یه راهی رو دارن ادامه میدن. اونجوری نبود که یه بار شرقی اتفاقی بیفته یه بار غرب. و دقیقاً توی هر مکانی که میرفتن، اگر دزدی ثبت میشد، اگر که یه شخصی شکایت میکرد که تجاوزی صورت گرفته، ورود با زور به خونش صورت گرفته، وقتی که نیروی پلیس ازشون میپرسیدن خب میتونی مظنونین رو برای ما توصیف کنی، توصیفاشون دقیقاً شبیه همین آلتن و دبرا بود. خب این هم باز یه دلیل دیگه، پلیس میتونست مطمئن باشه که آره پس این زوج واقعا تصمیم دارن همینجور شهرهای مختلف رو برن بگردن و جنایت‌هاشون رو ادامه بدن. این زوج شهر رو ترک میکنن، اما شواهد جنایاتشون تازه ظاهر شده بود. توی یک خونه متروکه نزدیک یک دانشگاهی جسد دونا ویلیامز پیدا میشه. این جسد به شدت در حال تجزیه شدن بود. همین که خب چندین روز از قتل دونا گذشته بود و اینکه هوا هم خیلی گرم بود، این موضوع هم داشت کمک میکرد به تجزیه شدن جسد. مدلی که جسد رو پیدا میکنن میفهمن که برای چندین روز مثل یک گروگان بوده برای این زوج. اصلی ترین دلیلش هم این بود که دست و پای دونا از پشت بسته شده بود. خانواده دونا هم جزو خانواده هایی بودن که به شدت بعد از قتل دخترشون ویران شد زندگیشون. اصلا همه چیز براشون از این رو به اون رو شد. این خانواده یه عادتی داشتن، اونم این که هر تعطیلاتی پیدا می‌کردن، حالا چه تعطیلات 1 روزه چه تعطیلات 10 روزه، سری لوازمشون رو پک می‌کردن و میرفتن یه سفر کوچیک، حالا یا اطراف شهر یا اگر زمان بیشتری داشتن سفرهای دورتر. یعنی امکان نداشت تعطیلی به وجود بیاد و اینا نرن برای تفریح و گردش. خانواده خیلی پولداری هم نبودن، دلشون شاد بود و حالا بعد از قتل دونا، عزیزترین فرزندشون، همه چیز تغییر کرده بود. تا سالهای بعد جوری میشن که حتی به تقویم نمیتونستن نگاه کنن. میگن ما وقتی به تقویم نگاه میکنیم، وقتی یک تعطیلی به وجود میاد، هر بار بلا استثنا انگار که یک نفر داره به ما ریمایند میکنه که دختر تو به قتل رسیده. هر اتفاقی میتونه برای ما یادآور مرگ تلخ دخترمون باشه.
خانواده‌اش یه نگرانی دیگه هم داشتن. توی اون شهر که این قتل اتفاق افتاده بود، مجازات اعدام توی اون سالها نبود و خیلی ناراحت از این بودن که حتی اگر قاتل پیدا شه، قاتل یا قاتلین، حکم اعدام بهش نمیدن و روح دختر ما اینجوری آروم نمیشه، حالا بر اساس باورهایی که داشتن. ولی فکر میکنید آلتن الکی شهرها رو انتخاب میکرد؟ خیر. یادتونه اول کیس بهتون گفتم از همون دوران نوجوانیش وقتی دستگیر میشد خیلی راحت میتونست از دست قانون فرار کنه. دقیقا همین موضوع توی پرونده های قتلش هم وجود داشت. آلتن میدونست قوانین هر شهر و ایالت چجوریه، میدونست کجا قوانین اعدام وجود داره، کجا وجود نداره و با خیال راحت این که خب اینجا که اعدام وجود نداره و حتی اگر 1% من رو دستگیر کنن اعدام نمیشم، ما بقیه زندگیمو توی زندان ادامه میدم، قتل‌هاش راحت انجام میداد. یعنی حساب کتاب همه چیز رو توی قتل‌هاش از نظر اینکه بعدها چه حکمی میخواد بگیره میکرد. این زوج همینجوری که توی جاده توی ماشینشون در حرکت بودن داشتن برنامه‌ریزی میکردن برای قربانی بعدی. این ماشینشون هم یک ماشین ثابت نبود، مدام ماشین‌های مختلف رو میدزدیدن. قربانی بعدی مارلین واترز بود. مارلین رو توی زیرزمین خونش پیدا میکنن. مشخص نیست چطوری این زوج با مارلین و همسرش رابطه دوستانه میریزن. یه روز وارد خونه مارلین و همسرش میشن و همون روز به این زوج حمله میکنن. همسر مارلین به شدت مورد ضرب و شتم قرار گرفته بود و در اثر کتک‌های زیاد جونش را از دست داده بود. این زوج ماشین مارلین و همسرش رو دزدیده بودن و داشتن به سمت لوکیشن بعدی، شهر بعدی حرکت می‌کردن. البته یک مقدار جلوتر پلیس ماشین مارلین و همسرش رو توی یک مزرعه ذرت پیدا میکنه که خب این میتونست به پلیس ها بگه این زوج احتمالاً یک ماشین دیگه ای تونستن از جای دیگه سرقت کنن، ماشینشون رو عوض کردن که حالا توی ایست بازرسی جایی پلیس نتونه پیگیریشون کنه. مارلین اینجا زنده میمونه در حالی که این زوج فکر میکردن مارلین هم از دنیا رفته چون بیهوش شده بود، اما متاسفانه همسرش رو برای همیشه از دست میده. برسیم به 5 جولای، روزی که این زوج با یک کشیشی آشنا میشن. به این کشیش میگن که ما وضع مالیمون خوب نیست، اگر که کسی از دور و بریات رو میشناسی که بتونه امشب به ما یه سرپناهی بده و ما مجبور نباشیم بخوایم بریم هتلی موتلی جایی چون پولش رو نداریم، ممنونت میشیم. این کشیش که اصلا روحش هم خبر نداشت این زوج چه آدمایی هستن، دعوتشون میکنه خونه یکی از دوستاش، یک مادر مجردی به نام ویرجینیا. ویرجینیا به خیال اینکه داره یک کار خیری انجام میده این زوج رو برای شام دعوت میکنه خونش. ویرجینیا 5 تا فرزند داشت که بزرگترین فرزندش یک دختر 10 ساله به نام راشل بود. این زوج اون شب وارد خونه ویرجینیا میشن، میگن میخندن، با بچه‌ها دور هم شام میخورن. اما نصف شب یا دمدمای صبح ورق برمیگرده. آلتن و دبرا به ویرجینیا و راشل حمله میکنن، میبرنشون توی زیرزمین و یک عالمه کتکشون میزنن. هر دوشون رو خفه میکنن. بعدش اجسادشون رو سعی میکنن زیر یه سری چوب و چیزایی که توی زیرزمین وجود داشت پنهان کنن. بعد از اینکه این زوج خونه رو ترک میکنن، بقیه بچه‌های ویرجینیا که خب سنشون هم کم بود بالاخره میتونن در و همسایه و پلیس رو خبر کنن. وقتی پلیس میاد با جسد مادر و دختر روبرو میشه. پلیس نمیتونه 100% با علم و تکنولوژی که اون موقع وجود داشت تجاوز شدن به ویرجینیا رو تایید کنه، اما راشل کاملا بارز بود تجاوزش. کاملا مشخص بود که بارها و بارها مورد تجاوز جنسی قرار گرفته. چرا؟ چون اندام جنسیش به شدت در حال خونریزی بود و مشخص بود که آسیب بسیار شدیدی دیده. یه عالمه لباس، جواهرات و اشیای قیمتی هم از خونه ویرجینیا دزدیده شده بود که خب قطعاً کار همین زوج بود. چند روز بعد یک خانواده دیگه اعلام مفقودی بچه‌شون رو میکنن به پلیس. تونی استوری 15 ساله. آخرین بار اطرافیان دیده بودن که تونی توی یک جمعی با یک زن و مرد جوون آفریقایی آمریکایی دیده شده و داره باهاشون میگه و میخنده. خیلی از گزارش مفقودی تونی توسط خانواده‌اش نمیگذره که جسدش رو پیدا میکنن. جسد تونی هم به شدت در حال
تجزیه بود. پلیس جسد رو توی یک آپارتمان خالی و متروکه پیدا میکنه. مشخص بود که تونی توسط خفگی جونش رو از دست داده و اما یه چیز خیلی مهم رو پلیس توی صحنه قتل پیدا میکنه. یه دستبند فلزی وجود داشت اون کنار. احتمالاً آلتن به خاطر فانتزی‌های جنسی که داشت از این دستبند استفاده کرده بود موقع تجاوز به تونی، اما فراموش کرده بود دستبند رو برداره. این دستبند یه اثر انگشت هم روش بود. 1 ماه قتل‌های این زوج استاپ میشه تا اینکه ما میرسیم به 13 جولای. با یک زوج آشناشیم به نام هری و مارلین والترز. این زوج یه سری حراجی توی خونهشون راه انداخته بودن، لوازمشون رو گذاشته بودن برای فروش با قیمت مناسب. دبرا و آلتن متوجه این حراجی میشن و خب چه چیزی بهتر از این؟ به بهانه اینکه خریدار این لوازم هستن وارد خونه این زوج میشن، با محیط خونه آشنا میشن، با این زوج بیشتر آشنا میشن، چند نفرن، در ورودی کجاست. هری و مارلین 45-44 ساله بودن. یک دختر 19 ساله‌ای هم داشتن به نام شری. حراجی تموم میشه اما دبرا و آلتن یه گوشه وایساده بودن در کمین که توی یک موقعیت مناسب هجوم بیارن به خونه این زوج. میبینن که شری از خونه زده بیرون. متوجه میشن هیچ کس دیگه ای هم بجز پدر و مادرش داخل خونه حضور ندارن. چند ساعت بعد شری وقتی میاد خونه میبینه تمام لوازم خونه به هم ریخته. به معنای واقعی خونه غارت شده. خیلی از لوازم اصلا نیست. انگار دزدی اتفاق افتاده. و پدر و مادرش خونه نیستن. همه خونه رو میگرده، میره زیر زمین و متوجه میشه که پدر و مادرش اونجان. دست و دهن پدر و مادرش بسته شده بود. به شدت مورد ضرب و شتم قرار گرفته بودن. به شدت کتک خورده بودن. مادر شری بر اثر جراحات خیلی زیادی که بهش وارد شده، به خاطر خونریزی زیاد، به خاطر آسیب‌های شدیدی که به اندام حیاتی و اندام جنسیش وارد شده بود، با انبرده است. جونش رو از دست داده بود اما پدرش هنوز نیمه هوشیار بود. به سرعت نیروهای امداد و نیروی پلیس رو خبر میکنه و به طرز معجزه‌آسایی هری پدر شری میتونه زنده از این اتفاق بیرون بیاد که البته این زنده بودنش بعدها به ضرر آلتن و دبرا هم تموم میشه. این زوج اما فارغ از اینکه پلیس الان به خونشون تشنه است، پلیس همه جا داره دنبالشون میگرده، واسه خودشون به دزدی‌هاشون ادامه میدادن. هر جا که فرصتی گیر می آوردن یک ماشینی می‌دزدیدن، یک سرقتی میکردن از اشخاص از خونه هاشون. هر جا موقعیت رو مناسب میدیدن تجاوز میکردن. توی خیلی از کیس ها قتل صورت میگرفت بعد از تجاوزشون و سوار ماشین میشدن و ادامه مسیر. ما دوباره 1 ماه میخوایم بزنیم جلو و توی این 1 ماه فکر نکنید این زوج حالا یه جا مستقر شدن و دارن یک استراحتی میکنن. در طی این 1 ماه این زوج دارن 1 روز در میون جنایت مرتکب میشن، دزدی میکنن و به مردم تجاوز میکنن. در مجموع یعنی تا اینجا 8 تا قتل انجام دادن، 10 ها تجاوز انجام دادن، 3 تا آدمربایی و 14 تا سرقت مسلحانه. نیروی پلیس یه کاری میکنه، اجازه میده که اخبار جنایت های این زوج توی رسانه ها پخش شه. 2 تا مظنون داشتن، دبرا و آلتن، و این مظنونین رو هم توی روزنامه و اخبار اعلام میکنن. این کار هم ریسکی بود هم خوب بود. ریسکی از این نظر که شاید آلتن و دبرا متوجه نشده بودن که پلیس بهشون شک کرده و حالا اگر میدیدن اخبارشون توی روزنامه و این ور اون ور پخش شده با احتیاط بیشتری قدم هاشون رو برمی‌داشتن و این به این معنی بود که پلیس دیگه ازشون دور میشد. پوینت مثبتش چی بود؟ با توجه به پروفایل و شناختی که پلیس از آلتن داشت متوجه شده بود که آلتن یک خودشیفتگی زیاد از حدی داره و حالا اگر اخبار قتل‌ها رو، اخبار این زوج رو توی روزنامه پخش کنن باعث میشه که آلتن خودشیفتگیش بیشتر هم بشه، اعتماد به نفسش بیشتر بشه، بگه ببین من چقدر خفنم، از دوران نوجوانی دارم این همه جنایت انجام میدم و پلیس کتف منم نتونسته بگیره. این طرز تفکر توی قاتل‌ها چه چیزی رو به وجود میاره؟ بی‌دقتی، بی‌گدار به آب زدن. و پلیس هم همینو میخواست. یه قماری میکنه در واقع پلیس این وسط و قمارش جواب میده.
اخبار پخش میشه توی روزنامه ها که یک زوجی دست نیافتنی دارن قتل هاشون رو انجام میدن از یک شهر به شهر دیگه، از یک ایالت به ایالت دیگه، و این باعث میشه که آلتن به یک غرور بیش از حدی برسه. اون باورش که این وودوها از من محافظت میکنن و من دست نیافتنی هستم و من خدا شدم و میتونم هر کاری تو این دنیا انجام بدم بدون اینکه بیفتم پشت میله های زندان، بیاد سراغش و برمیگرده یک بار دیگه مجدد به همون شهر اولی که بود، به همون محله فقیرنشین ها، سیاه پوست هایی که فقیر نشینن. برمیگرده پیش اونا و خیلی با خوشحالی و افتخار، حالتی که دیدین ما معروف شدیم، دیدین اخبار ما همه جا پخشه، دیدید اسم ما رفته توی لیست 10 نفر برتر و تحت تعقیب ترین افراد توی لیست FBI. همین برگشتشون باعث میشه که یکی از محلی ها بره و محل اختفای اینا رو به پلیس گزارش بده. 20 جولای سال 1984 پلیس هجوم میاره به اون لوکیشنی که این زوج وجود داشتن، چون نشسته بودن توی واقعا خونه خراب مانند. آبجو دستشون بود، داشتن برای خودشون تلویزیون تماشا میکردن، فوتبال و ورزش میدیدن توی تلویزیون و پلیس میاد تا دستگیرشون کنه. خب پلیس خیلی محتاط عمل میکرد، نمیخواست تیراندازی کنه، میخواست مطمئن باشه که اسلحه‌ای کنار آلتن نیست تا جون خودش رو بگیره، مثل چند تا کیسی که ما عقب‌تر با هم بررسی کردیم. دم بزنگاه طرف جون خودش رو میگیره. پلیس دلش میخواست آلتن رو با پاهای خودش ببره توی دادگاه تا جوابگوی تمام جنایت‌هاش باشه. با آلتن نزدیک میشن، بهش میگن دستگیر شدی، دستاتو بذار پشت سرت، خودتو تسلیم کن. و آلتن در کمال خونسردی میگه که اوکی، ولی شماها شخص اشتباهی رو دارید دستگیر میکنید، احتمالاً دنبال آدم اشتباهی اومدید. این حرفش برای من عجیب بود، اما من فکر میکنم این حرفش از همون باورهای وودوش میاد، چون باورش این بود که این مجیک از من مراقبت میکنه، برای همین نمیتونست باور کنه که پلیس الان اومده دستگیرش کنه و باز یه جوری ناخودآگاه این حرف رو به پلیس زده. در کل برخلاف انتظارهایی که پلیس داشت، حالا نکنه ما درگیر بشیم، نیروهای ما کشتشن، آلتن آسیبی بهش برسه یا آلتن جون خودش رو بگیره، نتونیم به دادگاه برسونیمش، آلتن در کمال آرامش خودش رو تسلیم میکنه به پلیس. دبرا رو هم دستگیر میکنن. دبرا خیلی اصرار داشت که نه، من اسمم دبرا نیست، دبرا یکی دیگه است، من اسمم دنیس جانسن، یه اسم مستعاری داشت به پلیس میدادم و خب پلیس به این حرفا کار نداشت، پلیس میدونست که دبراست. بعد از دستگیری این زوج، همسایه های اون منطقه به نیروهای پلیس گفتن این زوج قرار بود 2-3 هفته بمونن و بعد برن توی ایالت ها و شهرهای جدید بقیه جنایت هاشون رو ادامه بدن. علنا شاد بودن، میزدن، میرقصیدن، همسایه ها خیلی خوشحال بودن که این 2 تا جنایتکار دستگیر شدن. خب به خاطر اینکه خودشون هم اصلا احساس امنیت نمی‌کردن وقتی این زوج دوباره برگشته بودن به اون محیط دیگه. اولین چیزی که به آلتن میگن که اثر انگشت تو توی یکی از صحنه‌های جنایتت هست روی این دستبند. و آلتن اصلا زیر بار نمیرفت، میگفت نه، اشتباه میکنید. مامورهای FBI، مامورای پلیس اثر انگشتشو داشتن و این آدم میگفت ندارید، اشتباه میکنید. به خاطر اینکه نمیتونست باور کنه که شکست خورده، نمیتونست باور کنه که دستگیر شده. مامورای FBI میگن آلتن انقدر درگیر خشونت بود، انقدر درگیر و معتاد شده بود به جنایت هایی که داره انجام میده که اصلا حواسش نبود دستبند رو برداره. حتی توی یکی دیگه از صحنه های جرم یه کارت تلفن پیدا میکنن که اون کارت تلفن هم متعلق به آلتن بود، اثر انگشت آلتن روش بود. یعنی ببینید چقدر این آدم مدرک از خودش به جا گذاشته. و مشکل اصلی پلیس این بود که نمیدونست اینا کجا قایم شدن. همچنان توی اتاق بازجویی به پلیس ها، به کارآگاه ها میگفت نه، شماها شخص اشتباهی رو دستگیر کردید، اصلا زیر بار نمیرفت. درسته این زوج الان بازداشت شدن، اما تازه مشکلات برای دادگاه ها میخواد به وجود بیاد. ببینین پرونده دادگاه این زوج واقعا پیچیده بود. من چند روز داشتم
تمام دادگاه‌هاشون رو توی ایالت‌های مختلف بررسی می‌کردم و اون چیزی که از اینجا به بعد راجع به دادگاه‌هاشون من می‌خوام به شما بگم، چکیده‌ای از تمام دادگاه‌هاست، چکیده‌ای از، چون می‌بینی با وای میستادن مثلا قاضی اون ایالت یه حکم بده، قاضی یک ایالت دیگه که توش 2 تا قتل اتفاق افتاده یه حکم دیگه بده. جمع‌بندی تمام اینها رو برای شما تعریف می‌کنم، چون فکر می‌کنم اگر هی بخوام سوئیچ کنم واسهتون به این شهر و به اون ایالت، یه مقداری گیج میشید. همینطور یه سری تظاهرات راه افتاده بود، چون توی بعضی از مناطق، توی بعضی از ایالت‌ها، همونطوری که توی یکی از کیس‌ها گفتم، مجازات اعدام وجود نداشت و مردم مخصوصاً خانواده قربانی‌ها خیلی صداشون در اومده بود که یعنی چی؟ این آدم‌ها، این 2 نفر، این زوج، این همه جنایت انجام دادن و حالا مجازات اعدام وجود نداره. درگیری بزرگی واقعاً برای پلیس‌ها به وجود اومده بود. درگیری حتی شاید دردسر بگم بهتره. دردسری بزرگتر از قبل از دستگیریشون. به قبل از دستگیری این زوج همش مشغول انجام جنایت‌های مختلف بودن. حالا بعد از دستگیریشون هم انقدر از این شهر به اون شهر و ایالت‌های مختلف رفته بودن که داستان درست کرده بودن واسه FBI و نیروهای پلیس. از همون ابتدا که این 2 نفر رو دستگیر میکنن، دبرا و آلتن رو از هم جدا میکنن که خب پیش هم نباشن. دبرا از همون ابتدا میگه که من نمیخوام با شماها صحبت کنم، من روی حقوق اولیه‌ام میخوام وایسم و به وکیل نیاز دارم. اما نیروهای پلیس خیلی اهمیت نمیدن به این حرف. نیروهای پلیس همچنان بازجویی‌هاشون رو با دبرا ادامه میدن. چندین و چند بار دبرا اینو میگه، چندین و چند بار میگه من نمیخوام با شماها صحبت کنم، من میخوام در حضور وکیلم حرف بزنم، حق من اینه که وکیل داشته باشم، به من یک وکیل بدید. اما هر بار نیروهای پلیس حرف خودشون رو ادامه میدن. حالا ما به این موضوع برمیگردیم. یه مورد دیگه که نیروهای پلیس توی اتاق بازجویی با دبرا متوجه میشن، دبرا یه ذره گیج میزد. یه جوری بود. اون هوش و ذکاوتی که نیروهای پلیس انتظار داشتن از پارتنر یک قاتل ببینن رو نداشت. برای چی دارم این حرف رو میزنم؟ ببینین، به هر حال وقتی یک زوجی جنایت‌های مختلف رو انجام بدن، یعنی هر دوتاشون سهیمن، حالا یکی بیشتر یکی کمتر، اما مگه میشه اون یکی نخواد جنایتی انجام بده و همچنان بمونه توی اون رابطه؟ اون هم چنین زوجی که این همه جنایت انجام داده بودن، دزدی، تجاوز، آدمکشی، کودک آزاری و خیلی هم راحت قصر در رفته بودن. پلیسا اونجا بعد از صحبت‌های دبرا میفهمن مغز متفکره آلتن بوده، نه دبرا. دبرا ضریب هوشیش واقعا پایین بود. ضریب هوشیش اونقدری بالا نبود که بتونه قتل‌ها رو مدیریت کنه، بتونه خیلی از کارها رو انجام بده. که حالا یه مقدار جلوتر باز به این موضوع راجع به دبرا هم با هم میپردازیم. فعلا بریم سراغ ادامه بازجویی‌های یکی از مامورای FBI از دبرا. بهش میگم ببین ما میدونیم تو داری اسمتو دروغ میگی و در نهایت مجبورش میکنن که اسم و هویت و سن و کلا مشخصات واقعی خودش رو ارائه بده. بهش میگم ما میدونیم تو کی هستی، پس بهتره که با ما همکاری کنی، شاید یک تخفیفی برای تو بعدها توی حکم دادنت در نظر گرفته شه. دبرا توی صحبت با این مأمور FBI هم 2-3 بار میگه که من حق و حقوقی دارم و اون همینه که میتونم وکیل داشته باشم. من دوست ندارم با شماها صحبت کنم. اما این مأمور FBI هم بی توجه به این حرف بازجویی‌هاشو از دبرا ادامه میده. دبرا میبینه چاره‌ای نداره، هرچی به اینا میگه که بابا من وکیل میخوام بهش اهمیت نمیدن و هر چیزی رو که میتونست توی 2 ساعت و نیم آینده در اختیار نیروی پلیس قرار میده. هر چیزی که از جنایت‌ها یادش بود، هر چیزی که میتونست به درد نیروهای پلیس بخوره، هر لوکیشنی که تو ذهنش بود، هر اسمی که به خاطرش سپرده بود. وقتی که تمام این حرفا رو میزنه، باز آخر اعترافاتش میگه من وکیل میخوام و اگر برای من وکیل نیارید من دیگه هیچی بهتون نمیگم. خب نیروی پلیس میبینه که دبرا داره خوب همکاری میکنه و از اینجا به بعدم واقعا چاره‌ای ندارن، باید وکیل در اختیارش بذارن. اما خیلی دیر شده بود. دبرا چندین و چند بار گفته بود وکیل میخوام. وقتی متهم بار اول میگه من وکیل میخوام، حتی اگر بیشترین قتل‌ها رو توی دنیا انجام داده باشه، وظیفه نیروی پلیس اینه که وکیل رو در اختیارش قرار بده و نیروی پلیس این کارو نکرده بود.
دادگاهشون شروع میشه و اولین چیزی که وکیل دبرا میاد بهش تکیه میکنه همین موضوعه. میگه موکل من بارها و بارها در طی بازجوییاش این خواسته رو بیان کرده که من وکیل میخوام، من حق و حقوق خودم رو میدونم و در حضور وکیل میخوام اعتراف کنم و هر بار نیروی پلیس این موضوع رو اسکیپ کرده، واسه اهمیت نداده بود. پس اعترافاتی که دبرا کرده هیچ پایه و اساس قانونی نداره. میگه حق و حقوق موکل من علنا نقض شده و وقتی قاضی این چیزها رو بررسی میکنه میبینه بله درسته. پس عملا تمام اون بازجویی هایی که با دبرا انجام داده بودن رو باید برمی‌داشتن مینداختن تو سطل آشغال. غیر قابل قبول بود توی دادگاه. خب انقدر مدارک دیگه وجود داشت که نیروی پلیس خیلی هم به اعترافات دبرا صرفاً اعترافات اون نیازی نداشت. دبرا به خاطر همکاری توی قتل تامیکا محکوم به مرگ شد. قتل تامیکا یکی از قتل‌هایی بود توی پرونده این زوج که خیلی جامعه رو ناراحت کرد، قلب خیلی ها رو شکوند. اما بعد از یه مدت حکمش رو تغییر میدن، حکم دبرا رو. این محکوم شدن به مرگ رو تبدیل میکنن به حبس ابد. چرا؟ به خاطر مشکلات ذهنی که دبرا داشت. یادتونه گفتم توی اتاق بازجویی نیروهای پلیس احساس کردن که دبرا یه جوریه؟ احساس میکردن که دبرا اون زرنگی که باید داشته باشه رو نداره، یه ذره گیجه، یه ذره اسامی درست تو خاطرش نیست، یه مدلیه، شبیه یک قاتل زنجیره‌ای که همراه با دوست پسرش برن با هم یه عالمه قتل بکنن نیست. خب وکیلش هم از این موضوع استفاده میکنه توی دادگاه و میگه باید برای دبرا ارزیابی‌های روانی انجام بشه. ارزیابی روانی هم انجام میشه و روانشناسا به این نتیجه میرسن که دبرا قدرت تصمیم گیری نداره، دبرا قدرت تجزیه تحلیل مسائل رو نداره و یه جورایی میشه گفت دارای عقب موندگی ذهنیه. نه اون عقب موندگی که الان شاید تو ذهن خیلی هامون بیاد، عقب موندگی که مثلا طرف نمیتونه به تنهایی لباس خودش رو عوض کنه، حموم بره، غذا بخوره، از خونه بزنه بیرون، نه در اون حد شدید، اما مشکل داشت توی تصمیم گیری، نمیتونست یک جاهایی نه به طرفش بگه، نمیتونست یک جاهایی دست رد بزنه به یه سری مسائل و نمیتونست به معنای واقعی تجزیه تحلیل کنه که این کاری که الان من دارم با دوست پسرم انجام میدم واقعا کار بدیه. برای دبرا یه حالتی بود که خب تمام زوجها این کارا رو انجام میدن دیگه. یعنی آلتن بهش اینطوری گفته بود که بعضی از زوجا مثل ما هستن، بعضیا نیستن. اونایی که خیلی صمیمیان مثل ما هستن. یه همچین تعریف‌هایی از جنایت‌ها برای دبرا آورده بود. بریم سراغ آلتن. خب پرونده آلتن خیلی سنگین تره. به آلتن هم حکم اعدام رو میدن در نهایت توی دادگاهاش و جالب بود وقتی که باهاش صحبت میکنن میگن که تو قبول داری دبرا مشکل ذهنی داشت؟ آلتن میگه آره، اینو میدونستم. بهش میگن که قبول داری دبرا تحت سلطه تو بود؟ میگه آره. این دادگاهاشون هم خیلی طولانی بود، 7 سال دادگاهاشون طول میکشه. من دیگه واقعا براتون نگفتم که خسته کننده بشه. ما الان رسیدیم به آگوست سال 1991، سالی که آلتن میاد اعتراض میزنه، میگه این حکمی که به من دادین درست نیست، من نباید اعدام شم، حداقل به من حبس ابد بدین و شما یه سری مسائل رو توی پرونده من درست بررسی نکردین. فقط از اون اعدامه میترسید، نمیخواست با صندلی الکتریکی اعدام بشه. وکلاش میان دوباره این موضوع رو مطرح میکنن که آلتن از زمان کودکی مشکل داشت، اختلالاتی داشت توی شخصیتش، زندگی سختی داشت، روند عملکرد مغز آلتن هم مشکل داره، اما قاضی قبول نمیکنه. میگه ببین تو همینجوری رفتی تو ایالت‌های مختلف و یک قاضی قبول کنه، یه قاضی اون یکی قبول کنه، نمیشه. همه قاضی ها نمیتونن قبول کنن که تو باید بخشیدشی یا حبس ابد بگیری. اینکه حالا تو توی خانواده فقیری بودی یا آدم‌ها با توی جامعه بد رفتاری میکردن اصلاً توجیه موجهی نیست که راه بری و اینجوری آسیب به کودکان و زنان و مردها و تمام آدم‌ها برسونی. آلتن اما زیر بار نمیرفت، از هر فرصتی که
به دست می آورد استفاده می کرد تا اعتراض بزنه. بیش از 6000 روز رو توی زندان میگذرونه، در انتظار این بود که روز اعدامش برسه و هنوز امید داشت که بتونه این اعتراض هایی که میزنه ازشون جواب بگیره و اعدامه تبدیل بشه به حبس ابد مثل دبرا. به معنای واقعی هر راهی که میتونست بره جلو رو میره تا بتونه جون خودش رو نجات بده، اما هی بی جواب میمونه. مثل همین بارها و بارها تجدید نظر زدنش که بهتون گفتم. ببینید انقدر تجدید نظر میزنه که یکی از قاضی‌ها توی پروندهش اینو ضمیمه میکنه، مینویسه، میگه این آدم بدون ذره‌ای فکر راه رفت و همینطور جون آدم‌ها رو گرفت و آدم‌ها رو کشت. به این آدم نباید اجازه زندگی داده شه. یکی دیگه از روش‌هایی که سعی کرد انجام بده شاید بتونه اعدامش رو به حبس ابد تغییر بده، انجام دادن رفتارهای خوب بود، جوری که تبدیل بشه به زندانی نمونه. خب این کارش هم خیلی مورد توجه و بررسی رسانه ها قرار گرفت که یکی از جانی ترین قاتل ها که همینجوری برای خودش توی روزهای مختلف میروند و میرفت توی شهرهای دیگه و جون آدم ها رو میگرفت، الان شده زندانی نمونه. خیلی تلاش کرد از رسانه ها کمک بگیره، حرفهاشو به گوش بقیه برسونه، هر خبرنگاری که میومد باش صحبت کنه قبولش میکرد به امید اینکه حرفهاش یا حالا افراد داخل جامعه یا اون خبرنگار، اون رسانه بتونن یک تغییری توی حکمش به وجود بیارن. اما فایده نداشت، حکم آلتن تغییر نمیکنه. آلتن کولمن ساعت 10 صبح روز جمعه 26 اپریل سال 2002 توی زندان توسط تزریق سم اعدام شد، در حالی که 46 سالش بود. خیلی از خانواده قربانی ها، بازمانده ها اعدام آلتن رو جشن گرفتن توی خونه هاشون. مراسم اعدامش رو هم توی تلویزیون پخش کردن. یکی از بزرگترین دلایلی که مراسم اعدامش توی تلویزیون پخش شد همین قتل‌های خشن و خیلی بیرحمانش بود. از پیرزن تجاوز کرده بود، کاپل ها رو کشته بود، مردها رو کشته بود، کودکان رو کشته بود، زنها رو به قتل رسونده بود. یعنی هر چی دستش میرسید این آدم یک آسیبی بهش وارد میکرد. به علاوه این که اعدام اون سومین اعدامی بود توی اون ایالت از زمانی که مجازات اعدام رو آزاد کرده بودن و خب اعدام کردن ها برای مردم واقعا جنبه فانی داشت دیدنش. حالا من نمیتونم این موضوع رو درک کنم، کلا من تماشای کشته شدن یا اعدام آدم ها رو به هیچ عنوان دوست ندارم، اما صرفا دارم برای شما تعریف میکنم. 43 رسانه خبری داشتن همزمان مراسم اعدام آلتن رو پخش میکردن به صورت لایو. آخرین وعده غذاییش هم یک وعده غذایی بسیار بزرگ سفارش داده بود. چند تا تیکه مرغ بود، قسمت‌های مختلف مثل سینه مرغ، فیله، نونهای مختلف گرفته بود، بیسکویت گرفته بود، سس‌های مختلف، سیب زمینی سرخ کرده، کلم بروکلی، یه عالمه سبزیجات، پنیر، سالاد با سس فرانسوی، چند مدل بستنی خواسته بود. آلتن میمیره، اما دبرا همچنان توی زنده است و داره دوران محکومیتش رو میگذرونه. دبرا توی صحبت‌هاش با بعضی از خبرنگارها، با بعضی از رسانه‌ها اعلام پشیمونی کرده. توی یک ویدیویی توی سال 2005 داشتم نگاه می‌کردم، از خانواده قربانی‌ها عذرخواهی میکنه. میگه من به شدت از همکاری توی این قتل‌ها با آلتن پشیمونم و اگر بتونم حتی یک بار لحظه‌ای به عقب برگردم همه چیز رو تغییر خواهم داد. آلتن جزو قاتل‌های بی‌نظمی بود که ما توی این پرونده بررسی کردیم. الگوی خیلی خاصی نداشت. درسته که من اول کیس گفتم بیشتر سراغ افراد سیاه پوست میرفت، اما باز به این معنا نبود که همیشه. شاید دلیل این که بیشتر قربانی‌هاش افراد سیاه پوست بودن این بودش که تو جمع سیاه پوست‌ها راحت‌تر اکسپت میشد. از هر روشی برای کشتن قربانی‌هاش استفاده می‌کرد. روی یه قربانی پریده بود، روی یه قربانی کلی ضربه‌های مختلف چاقو زده بود، یه قربانی رو خفه کرده بود. هر روشی که میتونست فقط جون یک انسانی رو بگیره. براش حالا مهم نبود یک الگوی خاصی داشته باشه، تشریفاتی نداشت و فقط براش این مهم بود که اون خشونت انجام بشه، اون میل‌های جنسیش برطرف بشه، حالا به هر روشی، با هر کی.
ارزیابی‌های روانشناسیشو وقتی داشتم بررسی می‌کردم، بعضی از روانشناسا گفته بودن دلیل این که شروع کرد به انجام این قتل‌ها تا قبل از اینکه برنامه‌ریزی بکنه با دبرا که بیا با هم بریم و یه زندگی جدید رو شروع کنیم، که در واقع همون زندگی مجرمانش با قتل‌های جدیدش منظورش بود. ما توی پروندهش قتل ندیده بودیم، فقط دزدی می‌کرد، تجاوز می‌کرد و این قبیل این کارها. اما انگار از اون موقع به بعد وقتی که میبینه پلیس بهش نزدیک شده، اون روزی که پلیس اومده بود دم خونش، حالتی میشه که دیگه میگه من هیچی برای دست دادن ندارم و اگر قراره پلیس منو دستگیر کنه چرا که نه، بذار من زندگیمو کرده باشم، بذار من اون فانتزی هایی که همیشه تو ذهنم بوده رو بالاخره بتونم اجرا کنم و بعدش پلیس منو دستگیر کنه. حالا اگرم پلیس نتونست منو دستگیر کنه که خب چه بهتر. همینطور جزو قاتل‌هایی بود توی این کیس که خیلی برای آزاد شدنش، خیلی برای حالا آزادی جونش بگم بهتره، چون خودش هم میدونست که از زندان نمیتونه بیاد بیرون، برای اینکه نمیره تلاش کرده بود. یه جورایی ما میبینیم قاتل‌ها دو دستن، قاتل‌های زنجیره‌ای. بعضی هاشون اصلاً براشون مهم نیست که دارن اعدام میشن و تا لحظه قبل از مرگشون باز پرروبازی در میارن، فش میدن، تف میندازن، میگن خوب کردم، هیچ همکاری با پلیس نمیکنن و خل سرشون رو میگیرن بالا و اونجوری میمیرن، اعدام میشن. اما بعضیاشون اینجوری نیستن، بعضیاشون تا لحظه آخر تلاش میکنن که جون خودشون رو نجات بدن. موقعی که میبینن جون خودشون میخواد گرفته شه، تازه ارزش جان آدمیزاد رو میفهمن و میافتن به تلاش و تکاپو که ما رو اعدام نکنید. آلتن هم جزو دسته دوم بود. فیلمی از جنایت‌های این زوج ساخته نشده، حداقل تا اونجایی که من تحقیق کردم. اگر که فیلمی اقتباس گرفته شده از جنایت این زوج برای من هم بنویسید. فقط میدونم که یک مستند 20 دقیقه‌ای ازشون ساختن. یک کتاب نوشتن راجع به این زوج. این کتاب رو هم من براتون میذارم. پرونده آلتن کولمن و دبرا براون همینجا به اتمام رسید. من تمام اطلاعاتی که میتونستم پیدا کنم رو در اختیارتون گذاشتم. پرونده پیچیده بود به خاطر متفاوت بودن ایالت‌ها و شهرها، به خصوص اون قسمت دادگاهش. اما من تمام تلاشمو کردم که با بیشترین نظم ممکن به شما اطلاعات رو بدم. ممنون از اینکه با من همراه بودید. حمایت شما برای من بسیار با ارزشه و البته بنزین کار ما. اگر این اولین باره که از من این ویدیوی جنایی رو میبینید و محتوای ترو کرایم رو دوست دارید، یادتون باشه که سابسکرایب کنید. لایک شما خیلی من و اعضای تیمم رو خوشحال میکنه. دوست دارم سر حال در پرونده های بعدی ببینمتون. به علاوه این که فراموش نکنید نظرتون رو راجع به این کیس برای من بنویسید. من تمام کامنت ها رو میخونم. اوقات خوبی داشته باشید تا پرونده بعدی.